Hello. سلام. And we are in the relationships and men and women series still. برگشتیم با یه ویدئوی دیگه در رابطه با روابط مردان و زنان. In the last video, we thought about the principles of marriage. توی ویدئوی آخرمون در رابطه با قانون ازدواج صحبت کردیم. And we saw how marriage, a man and a woman coming together to become husband and wife, is based on Christ and the church. و با هم دیدیم توی اون ویدئو که ازدواج یعنی وقتی که زن و مردی با هم ازدواج میکنن تا با هم یکی بشن بر مبنای رابطه مسیح و کلیسا هستش و از اون الگو برداری شده. The highest level of unity and love is shown in this plan of God's salvation. بالاترین حد وحدانیت در این نقشه خدا نشون داده شده، توی این هدف و نقشه نجات خدا نشون داده شده. Christ and his followers becoming united as one in the kingdom to serve God. یعنی مسیح و ایماندارانش، پیروانش که در پادشاهی با هم وحدت داده میشن، با هم یکی و متحد میشن و تا ابد زندگی میکنن. A husband and wife coming together to become one to serve God. That reflects this glory of Christ and the church. اینکه یک زن و شوهری با هم ازدواج میکنن و با هم یکی و متحد میشن، این قضیه اون اتحادی که مسیح و کلیسا داره رو نشون میده. And marriage is a gift from God where people get to experience a touch of this love together. و ازدواج هم یه هدیه‌ای از سمت خدا تا در قالب ازدواج انسان‌ها بتونن این هدیه بزرگی که خدا در آینده در نظر داره برای ما، یعنی اون محبت و وحدانیت عظیمی که در آینده برای ما وجود داره رو بتونیم اینطوری در قالب ازدواج تجربه کنیم. And in this talk and the next talk, we're going to think of how husbands and wives should act towards each other. توی این ویدیو و ویدیوی بعدیمون قراره در رابطه با مسئولیت‌های زن و شوهر، اینکه چطور زن و شوهر باید نسبت به هم رفتار و برخورد کنن صحبت کنیم. We'll take all the advice from the Bible. تمامی توصیه‌ها رو هم از کتاب مقدس برداشت می‌کنیم. And we'll start with this video in Ephesians chapter 5. و قراره توی این ویدیو از افسوسیان باب 5 شروع کنیم، صفحه 1528. And this passage is the core of real teaching about how Christian marriage should be. و این قسمتی که امروز قراره بخونیم اصلی ترین و مرکزی ترین بخشی هستش که در رابطه با ازدواج و روابط هستش و تعلیمی که کتاب به ما میده. It gives instructions to wives and husbands. یعنی توی این قسمتی که قراره با هم بخونیم یه سری دستورالعمل‌ها به زنان و به شوهران داده شده. And the marriage will only work if both husband and wife follow these instructions and play these roles. و یک رابطه ازدواج تنها در صورتی میتونه یک رابطه موفقی باشه که هم زن و هم شوهر هر دو به درستی این مسئولیت ها، این دستورالعمل هایی که اینجا داده شده رو در قبال هم به درستی انجام بدن. And these roles are based on the relationship between Christ and the church. این نقش ها و مسئولیت ها هم بر مبنای مسیح و ایمانداران کلیسا قرار داده شده، یعنی از اون گرفته شده. So we'll start with the instructions to the wives. حالا میایم از دستورالعملی که به زنها داده شده شروع می‌کنیم بخوندن. So Ephesians chapter 5 and verse 22. افسوسیان باب 5 هستیم و از آیه 22 می‌خوایم بخونیم. ای زنان تسلیم شوهران خود باشید، همان گونه که تسلیم خداوند هستید. And that seems quite shocking. به نظر شوکه کننده میاد این حرف. It says, wives, you should submit to your husband in the same way you would to Jesus as the Lord. چون تو این آیه گفته که زنان باید خودشون رو تسلیم شوهران کنن همونطور که خودشون رو تسلیم مسیح میکنن. And the next couple of verses re-emphasize this point. و توی دو آیه بعدی هم همین نکته رو میاد دوباره تاکید میکنه. First of all, verse 23. اول آیه 23 رو میخونیم. زیرا شوهر سر زن است، چنان که مسیح نیز سر کلیسا، بدن خویش و نجات دهنده آن است. So it says Christ is the head of the church. He is the leader of the church. داره میگه که مسیح سر کلیساست، یعنی رهبر کلیساست. And it says in the same way the husband is the head of or the leader of the wife. و به همون طریق هم شوهر سر زنه، یعنی رهبر و راهنمای زنه. And verse 24. حالا آیه 24. پس همون گونه که کلیسا تسلیم مسیح است، زنان نیز باید در هر امری تسلیم شوهران خود باشند.
And again, really strong words. کلامی که اینجا باز به کار برده خیلی کلام عجیب و پرمفهوم و سنگینی هستش. As the church submits to Christ and follows Christ, چون داره میگه که همونطور که کلیسا خودش رو به مسیح تسلیم میکنه، اون رو دنبال میکنه، so the wife should submit to their husbands and follow them in everything. همونطور هم زنان باید خودشون رو به شوهر خودشون تسلیم کنن و ازش اطاعت کنن، تو هر امری خودشون رو تسلیم شوهرشون کنن. Now, maybe some people listening to this and thinking, that's wrong. ممکنه یه سریاتون که الان دارین به این حرف گوش میدین با خودتون بگین که چنین چیزی اشتباهه. And it is wrong if it is abused, this principle. اگر از این اصل، از این قانون سوء استفاده بشه، بله اشتباهه. And we can't understand the wife's role without understanding the husband's role, which we'll read about in a second. و بدون درک نقش شوهران نمیتونیم نقش زنان رو به درستی درک کنیم. حالا به زودی قرار جلوتر نقشی که شوهران به عهده دارن رو هم با هم بخونیم. But let me just quickly say what these verses don't mean. فعلا بیاین خیلی خلاصه وار در رابطه با اینکه این سه آیه‌ای که تا الان خوندیم معنیش چی نیست صحبت کنیم. اول These verses don't mean that a husband can do whatever he wants to his wife. He is the boss and he can just treat her how she wants. این آیات به این معنی نیستش که شوهر هر جوری دلش میخواد میتونه با زنش رفتار کنه، هر رفتاری که میخواد میتونه داشته باشه. It doesn't mean the husband can be cruel and boss his wife around and say, you obey me, I'm your husband. به این معنی نیستش که شوهر میتونه ظلم کنه، ظالمانه رفتار کنه، مثل رئیس رفتار کنه و هرچی دلش بخواد دستور بده به زنش. It doesn't mean the husband can say, you serve me, you do what I want, so I'll just rest, you do everything. یا به این معنی نیستش که یه شوهر میتونه بگه که تو باید به من خدمت کنی، من استراحت میکنم و تو فقط باید به من خدمت کنی. When we see the husband's responsibility, which we'll read about now, it's even more powerful. چون وقتی مسئولیتی که شوهران به عهده دارن رو با هم میخونیم که الان جلوتر قراره در رابطه باش بخونیم، میبینیم که مسئولیت شوهران خیلی بیشتر هم هستش حتی. But just before we go on to that, it's worth reiterating the points from these verses. ولی قبل از اینکه وارد بحث مسئولیت‌های مردان بشیم، شوهران بشیم، ارزش رو داره که یک بار دیگه نکاتی که توی این آیات هستش رو با هم بررسی کنیم. It does say that the husband is the leader of the wife. توی این آیات به ما میگه که شوهران رهبر و سر زنان هستن. And it does say that wives should submit to their husbands in everything, just like believers do to Christ. و این حقیقت رو هم به ما میگه که زنها باید در هر امری خودشون رو تسلیم شوهراشون کنن، همونطوری که ایمانداران خودشون رو کاملا تسلیم عیسی میکنن. But the wife should be overjoyed to do this and submit if the husband fulfills his role. و اگر شوهران نقش خودشون رو به درستی اجرا کنن، یک زن میبایست اتفاقا خوشحال هم باشه که بخواد چنین نقشی رو ایفا کنه و از شوهرش اطاعت کنه. So let's see the husband's role. بیاین حالا با هم نقشایی که شوهران دارن رو بخونیم ببینیم چیه. And first of all, just the first instruction, the first few words in verse 25. اول میخوام نکات اول، کلمات اول و دستورالعمل‌های اولی که توی تیکه اول آیه 25 هست رو با هم بخونیم. ای شوهران، زنان خود را محبت کنید. Husbands, love your wives. داره میگه که شوهرها باید به زن خودشون محبت کنن. Interesting, notice this. The wives aren't commanded to love their husbands. خیلی جالبه که چنین چیزی به زنها گفته نشده بود. یعنی نگفته بود که زنها باید به شوهرانشون محبت کنن. It's only the husband that's commanded to love the wife. بلکه این فرمان به شوهرها فقط اینجا داده شده و گفته شوهران باید به زنتون محبت کنید. Does this mean that wives aren't in love with their husbands? آیا این به این معناست که زنها عاشق شوهراشون نیستن و بهشون محبت نمیکنن؟ It's not saying that. این حرف به این معنا نیستش که زن محبت نمیکنه به شوهرش. It's saying love here is not just a feeling or a romantic feeling. چیزی که اینجا داره میگه اینه که محبتی که اینجا حرف ازش هست فقط به معنای یک احساس عاشقانه نیستش.
This type of love, this word used in the New Testament is speaking of an action and a duty, not a feeling. این کلمه که اینجا استفاده شده، این کلمه محبت، به احساسات اشاره نمیکنه، بلکه داره به یک عمل، به یک وظیفه اشاره میکنه. You can love someone by your actions, even if you don't particularly like them. ما میتونیم در عمل محبت کنیم به دیگران، یعنی کارهای محبت آمیز برای دیگران انجام بدیم و بهشون کمک کنیم، ولی لزوما اون شخص رو دوست نداشته باشیم و عاشقش نباشیم. Now, hopefully a husband would always like their wife. حالا امیدواریم که یک شوهر علاوه بر این وظیفه و عمل همسرش رو همیشه دوست هم داشته باشه. But this is saying, whatever the situation, the husband must always act in a loving way to his wife. ولی چیزی که اینجا داره میگه، یعنی داره متمایز میکنه کلمه دوست داشتن و محبت رو و میگه که هر شرایطی که باشه شوهر باید با محبت رفتار کنه. یعنی چی؟ یعنی باید این محبتش رو تو عمل به زنش نشون بده. Even if she's upset him, even if he's angry, he acts in a loving way. حتی اگر زن همسر خودش رو ناراحت کرده، حتی اگر شوهر عصبانی هست، باز هم باید با محبت رفتار کنه و در عمل با محبت خودش رو نشون بده. And it uses the greatest example of love to demonstrate this. و بعد میاد بزرگترین مثال محبت رو هم در ادامه همون بحث بیان میکنه تا اهمیت این قضیه رو نشون بده. We'll read the whole of verse 25. حالا آیه 25 رو به صورت کامل میخونیم. ای شوهران، زنان خود را محبت کنید، آنگونه که مسیح نیز کلیسا را محبت کرد و جان خیش را فدای آن نمود. Jesus was tortured and died on the cross to save his bride, the church. عیسی شکنجه شد، زجر کشید و بر روی صلیب مرد تا عروس خود رو که ایمانداران کلیسا هست رو نجات بده. If the husband is playing the role of Christ in the marriage, he has to do the same. اگر شوهر نقش مسیح رو در قالب ازدواج داره، پس باید نقشش رو هم مثل مسیح به خوبی ایفا کنه. He has to be willing to sacrifice everything to serve his wife. یعنی باید حاضر باشه که هر چیزی رو فدا کنه تا فقط به زنش خدمت کنه. He'd be willing to be even tortured and killed if it was able to help and serve his wife. حتی اگر لازم باشه باید رنج ببینه، حتی کشته بشه تا به زنش خدمت کنه. It means he always puts his wife and what's good for her before him. یعنی این حرف به این معناست که همیشه باید شوهران زنشون رو اولویت بدن به خودشون و ارجعیت بدن به خودشون. And his highest duty of service is to help her come closer to God. و بزرگترین وظیفه‌ای هم که به عهده داره یک شوهر اینه که با این محبتش به اون زنش کمک کنه تا بیاره زنش رو به سمت خدا. So we'll read verses 26 and 27. حالا آیات 26 و 27 رو میخونیم. تا آن را به آب کلام بشوید و اینگونه کلیسا را طاهر ساخته تقدیس نماید و کلیسای درخشان را نزد خود حاضر سازد که هیچ لک و چین و نقصی دیگر نداشته، بلکه مقدس و بی‌عیب باشد. So again, the work of Christ was to make his bride pure and righteous. کاری که مسیح انجام داد برای پاک شدن و بی‌عیب شدن عروسش، یعنی ایمانداران بوده. His work was to help have our sins forgiven and to make us more like him and God. کاری که عیسی برای ما کرد برای این بود که گناهان ما بتونه بخشیده بشه و بتونیم بیشتر مثل عیسی و خدا بشیم. And a husband's highest responsibility is to serve his wife in this way. بزرگترین مسئولیتی هم که شوهران به عهده دارن این هستش که به زن خودشون توی این قسمت کمک کنن و خدمت کنن بهشون توی این زمینه. The highest duty of a husband is to help his wife become more faithful and become closer to God. بزرگترین وظیفه‌ای که یک شوهر به عهده داره اینه که به زنش کمک کنه تا بتونه اون زن رو به خدا برگردونه و کاری کنه که بهتر به خدا خدمت کنه. And everything the husband thinks about should be directed towards this. و هر چیزی هم که یک شوهر بهش فکر میکنه باید در راستای همین قضیه باشه و باید زن رو به همین مسیر هدایت کنه، یعنی به مسیر خدمت و نزدیک شدن به خدا. As the leader, every decision he makes should be founded on the question, is this the best thing for my wife? یعنی یک شوهر به عنوان یک رهبر و راهنمای زندگی هر تصمیمی که میگیره، هر فکری میکنه باید در راستای این باشه که آیا این تصمیم بهترین چیز برای همسرم هست یا نه.
Now I think any woman would love to have a husband who really thought in this way. به نظرم هر زنی عاشق مردی هستش که چنین افکاری داشته باشه و اینطور رفتار کنه. And that helps to understand the command to the wife. و حتی این قضیه به ما کمک میکنه که اون فرمان و دستوری که به زنها داده شده رو هم درکش کنیم. Husbands aren't told to submit to their wives. Wives are told to submit to their husbands. تو این آیاتی که خوندیم به شوهرها این فرمان داده نشده که خودشون رو تسلیم زنان کنن، بلکه گفته شده زنان باید خودشون رو تسلیم شوهراشون کنن. But they should be happy to do that if they know that every true Christian husband will only do anything for the good of his wife. ولی یک زن باید با خوشحالی خودش رو تسلیم شوهرش کنه، در صورتی که میدونه شوهرش هم عاشق این هستش که بخواد این مسئولیتش رو به درستی ایفا کنه، یعنی خودش رو خادم زنش کنه، خودش رو فدای زنش کنه. Now, do you remember in the first talk when Adam and Eve were created? توی ویدئوی اولی که توی این مجموعه بود رو اگر یادتون باشه، زمانی که در رابطه با خلقت آدم و حوا صحبت کردیم. And Eve was created out of Adam. که خوندیم حوا از بخشی از وجود خود آدم خلق شد. And Adam said, she's bone of my bone, she's flesh of my flesh. و وقتی که حوا خلق شد آدم گفت این استخوانی از استخوان من و گوشت خود بدن منه. And we said this wasn't him saying, you know, I'm the superior one. It's saying, look, we're together. We're from the same part. و با هم در مورد این صحبت کردیم که این حرف آدم به این معنی نیستش که من سرترم و من اول بودم، بلکه داره این یگانه بودن و وحدانیتشون رو نشون میده که میگه ما جفتمون از هم گرفته شدیم و با هم یکی هستیم. That principle is now picked up. این اصلی که اونجا تو پیدایش خونده بودیم رو حالا اینجا در ادامه دوباره در موردش میخونیم. Verses 28 to 30. آیات 28 تا 30 منظورمونه. به همین سان شوهران باید همسران خود را همچون بدن خیش محبت کنند. آنکه زن خود را محبت می کند خیشتن را محبت می نماید. زیرا هرگز کسی از بدن خود نفرت ندارد، بلکه به آن خوراک می دهد و از آن نگاهداری می کند. همچنان که مسیح نیز از کلیسا مراقبت می نماید، زیرا اعضای بدن اویی. You see what it says? میبینید که چی گفته تو این آیات؟ No one hates their own body. تو این آیات میگه که هیچ کس از بدن خودش متنفر نیست. I don't deliberately try and hurt myself because it's my body. I love it. من به هیچ وجه نمیام عمدن به بدن خودم صدمه بزنم، چون بدن خودمه و دوستش دارم. True husband is like Adam. He says, well, my wife, it's like we're the same person. یک شوهر واقعی هم مثل آدم هستش و میگه که این یک بخشی از وجود خودمه، انگار که ما دوتا یکی هستیم. He couldn't imagine doing anything to hurt his wife because it would be like he would be hurting himself. و یک شوهر واقعی نمیتونه اصلا حتی تصورش رو بکنه که بخواد به همسرش، به زنش صدمه‌ای وارد کنه یا ناراحتش کنه، چون اگر زنش رو ناراحت کنه مثل این میمونه که انگار به خودش داره ضربه وارد میکنه. And a good husband sees things in this way. و یک شوهر خوب همیشه این مدلی باید به این داستان فکر کنه. They would never do anything to hurt their wife because it would be so painful. It would be like they would be hurting themselves. یک همسر خوب هیچ وقت به زن خودش صدمه‌ای وارد نمی‌کنه، چون دردناکه و مثل این میمونه که اون ضربه رو به خودش داره میزنه. And of course that principle is based on Christ and the church as well. و خب مطمئناً این اصلی هم که اینجا در موردش صحبت میکنه باز بر مبنای کلیسا و مسیح هستش. Remember, we said we are baptized into Christ. We become part of him when we join him. یادتون باشه که همیشه گفتیم ما در مسیح تعمید شدیم، یعنی تعمید شدیم تا به مسیح بپیوندیم و بخشی از مسیح باشیم. Christ sees us as one with him. What hurts us hurts him. و وقتی که مسیح ما رو بخشی از خودش میبینه، یعنی چیزی که ما رو ناراحت کنه مسیح رو هم ناراحت میکنه. So in that way, that is the principle of how husbands and wives should act. پس دقیقاً زنها و شوهرها هم باید نسبت به همدیگه همینطوری رفتار کنن. And imagine if both husband and wife play these roles in the way God commands. تصور کنید که هم زن و هم شوهر هر دو این مسئولیت ها رو، این فرامینی که خدا بهشون داده رو به درستی هر دو ایفا کنن. How easy will it be for a wife to submit to her husband if she knows everything he does is for her and he would never hurt her?
تصور کنید که چقدر برای یک زن آسونتر میشه خودش رو تسلیم شوهرش کنه، در صورتی که میدونه اون شوهر هر کاری که میکنه، هر تصمیمی که میگیره به نفع زنشه و زنش رو اولویت قرار میده تو تمامی تصمیماتش. And everything that he does is for her spiritual good. و هر کاری که اون شوهر میکنه در راستای رشد معنوی اون زنه که برای رشد معنوی همسرش خوب باشه. And how much easier is it for a husband to play this role of Christ if his wife supports and trusts him? و برعکس این قضیه هم فکر کنید که چقدر آسون تره، چقدر آسونه که یک شوهری بخواد خودش رو فدای زنش کنه در صورتی که میبینه اون همسرش حمایتش میکنه و پشتشه. It's only when the two are working together in this way the relationship really grows. پس تنها در صورتی رابطه ازدواج واقعا رشد میکنه که هر دو نقش خودشون رو درست ایفا کنن. And one practical point. یک نکته‌ای که در عمل خیلی مفید هستش. This doesn't mean that the wife never disagrees with her husband. این حرفایی که تا الان زدیم و تو کتاب خوندیم به این معنی نیستش که زنها هیچ وقت تو هیچ موردی نمیتونن مخالف باشن با شوهرانشون. The wife's role is to submit and the husband takes the lead, but what if they disagree? درسته که مسئولیت زن اینه که خودش رو تسلیم شوهرش کنه و مسئولیت شوهرم اینه که رهبر و راهنمای اون رابطه باشه، ولی اگر توی موردی زن مخالف بود با نظر مرد، نظراتشون مخالف بود چی؟ Well, in that situation, a godly husband and wife discuss it together. در چنین مواقعی یک زن و شوهری که ایمان دارن به خدا و ایماندار هستن با هم سر اون موضوعی که مخالف هستن بحث میکنن و گفتگو میکنن. Maybe the husband wants to do something and the wife says, well, actually, I don't think that's the best thing according to the Bible to serve God or to do good. مثلا شاید شوهر تصمیم بگیره و بخواد کاری انجام بده و زن بگه که بر طبق این قسمت از کتاب مقدس به نظر من این کار خوب نیستش. A wise husband listens to his wife and talks about it. چرا که نه، شوهر هم باید به حرفای زن گوش بده و سر اون موضوع باید با هم صحبت کنن. Sometimes the husband might say, yeah, I was wrong, you were right, let's do that. بعضی وقتا حتی ممکنه شوهر به این نتیجه برسه که بله من اشتباه فکر میکردم، تو درست داری میگی و بیاین این کاری که تو میگی رو انجام بدیم. Sometimes the wife might say, no, actually you were right, let's do that. بعضی وقتا ممکنه زن به این نتیجه برسه که بله تو درست میگفتی، پس اون چیزی که تو میگی رو باید انجام بدیم. But if there's a situation where they both still disagree, that's where this teaching, I think, is the tiebreaker. ولی به نظر زمانی که پس هر جایی که تفاوت نظر بود باید با هم صحبت کنن و بر مبنای کتاب مقدس به همدیگه حرفشون رو ثابت کنن. ولی اگر جاهایی وجود داشتش که به هیچ وجه به تفاهم نظر نمیرسن، توی اونجور مواقع این مسئولیتی که اینجا خدا به ما داده باید عملی بشه. یعنی شوهره که مسئوله و حالت راهنما و رهبر هستش. If they both disagree still, after discussion about what's the best thing for God, God asks for the wife to trust the husband. پس یعنی توی مواقعی که هر دو مخالف هستن با هم دیگه و به تفاهم نمیرسن، توی اون موقعیت خاص خدا از ما خواسته که زنها به شوهرشون اعتماد کنن و نظر شوهر رو انجام بدن. Because ultimately they're playing these roles of the church and Christ. چون در نهایت این دو دارن نقش مسیح و ایمانداران کلیسا رو دارن ایفا میکنن. That's where we'll leave it for this week. تا اینجا قراره این ویدیو رو پیش ببریم و ادامه بدیم. Next video we'll look at a bit more teaching from the New Testament to look at marriage and acting in marriage in a bit more detail. توی ویدئوی بعدیمون قراره در رابطه با همین ازدواج و روابط با یه مقدار جزئیات بیشتر ادامه بدیم. But the overwhelming principle is always from this passage and the example of Christ and the church. ولی بزرگترین اصل و قانونی که تا اینجا وجود داره بر مبنای همین آیاتی که خوندیم هستش و الگویی که از عیسی مسیح و ایمانداران کلیسا برداشت میشه. So let's finish with verses 31 to 33. بیاین با آیات 31 تا 33 همین باب 5 این درس رو به اتمام برسونیم. از این رو مرد پدر و مادر خود را ترک گفته به زن خویش خواهد پیوست و آن دو یک تن خواهند شد. این راز بس عظیم است، اما من درباره مسیح و کلیسا سخن میگویم.
باری هر یک از شما نیز باید زن خود را همچون خیشتن محبت کند و زن باید شوهر خیش را حرمت نهد. So it finishes by saying, remember, all of this is speaking about Christ and the church. پس آخر حرفهاش رو میاد اینطور تموم میکنه، میگه همه اینهایی رو که گفتم داشتم در رابطه با عیسی و کلیسا و ایماندارا صحبت میکردم. And it sums up all of the teaching in verse 33. و همه این تعالیم رو دوباره میاد تو آیه 33 خلاصه میکنه. It says, the husband must love his wife as he loves himself. پس بیاد تمام این قوانین رو که گذاشته رو تو آیه 33 خلاصه کرده و میگه که شوهر همونطوری که خودش رو دوست داره باید به زن خودش هم محبت کنه. And the wife must respect her husband. و زن هم باید به شوهرش احترام بگذاره. And so a final bit of advice. پس آخرین توصیه‌ای که میتونیم بکنیم اینه. Advice to husbands. اول به شوهران. If the command to your wife from the Bible is that she should respect and submit to her husband, اگر فرمانی که به زنها با توجه به کتاب مقدس داده شده اینه که باید زنها خودشون رو به شوهرشون تسلیم کنن و بهش احترام بگذارن، then be the type of husband that's easy to respect and follow. پس توصیه‌ای که به شوهران میکنیم اینه که لطفاً شوهری باش که همسرت بتونه به راحتی خودش رو تسلیم تو کنه و بتونه به راحتی بهت احترام بگذاره. And if the command to husbands is to love their wives as themselves, و حالا اگر فرمانی که به شوهران تو کتاب مقدس داده شده اینه که باید مثل خودشون همسرشون رو دوست داشته باشن، then wives, be the sorts of wives that make it easier for a husband to do that. توصیه‌ای که به زنها تو این موقعیت میکنیم اینه که لطفاً زنی باشید، همسری باشید که شوهرتون بتونه به راحتی بهتون محبت کنه و خودش رو وقف شما کنه. Because when both play their roles, it is a truly great and wonderful marriage. چون اگر هر دو شخص توی رابطه ازدواج نقش خودشون رو به خوبی ایفا کنن، اون موقع است که این رابطه ازدواج میتونه رشد پیدا کنه و بهتر بشه. And the husband and wife come together as one to serve God wonderfully. و زن و شوهر به همدیگه میپیوندن تا با همدیگه به صورت یک تن به خدا خدمت کنن و متحد باشن. Thank you. مرسی.